رژیم غذایی نقش مهمی در سلامت افراد به خصوص افراد مبتلا به دیابت داره. خیلی از افراد این سوال میپرسن که آیا مواد غذایی مملو از کربوهیدرات مثل برنج غذاهای سالمی برای افراد دیابتی هستن؟ من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره این مطلب صحبت کنم که افراد دیابتی میتونن برنج بخورن یا نه. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تا آخر ببینید چون به نتایج جالبی میرسید. رژیم غذایی سالم برای حفظ مقدار قند خون افراد مبتلا به دیابت در محدوده هدف خیلی مهم. محدوده هدف برای مقدار قند خون قبل از غذا 80 تا 130 میلی گرم در دسیلیتر و برای پس از صرف غذا کمتر از 180 میلی گرم در دسیلیتره. افراد مبتلا به دیابت نوع 1 که برای کنترل قند خون خودشون به تزریق انسولین نیاز دارن، بر اساس برنامه ویژه‌ای باید مقدار قند خون خودشون رو بین وعده‌های غذایی و در زمان صرف غذا با تزریق انسولین کنترل کنن. افراد مبتلا به دیابت نوع 2 غالباً از طریق رژیم غذایی و ورزش یا با دارو مقدار قند خون خودشون رو کنترل میکنن. داروهای خوراکی برای کنترل دیابت نوع 2 به روش‌های مختلفی بین افراد در تنظیم قند خونشون کمک میکنن، چون باعث افزایش تولید انسولین و یا افزایش حساسیت به انسولین میشه. افراد مبتلا به دیابت باید دارای برنامه‌های درمانی مختلفی باشن و تغذیه، ورزش و داروهاشون رو باید طوری تنظیم کنن که سطح قندشون به بهترین وجه تنظیم بشه. برای رسیدن به محدوده هدف قند خون و تنظیم داروها و نحوه تغذیه و ورزش میتونن از مشورت پزشکشون استفاده کنن. کربوهیدرات ها به عنوان منبع مهم انرژی برای بدن خیلی مهمن. کربوهیدرات ها در غذاهای نشاسته‌ای، در غذاهای شیرین طبیعی یا در محصولاتی که به اونها قند افزوده شده پیدا میشه. اگه تا حالا در یوتیوب برای دنبال نکردین، همین حالا دکمه سابسکرایب رو که در پایین ویدیو هست کلیک کنین تا اگه ویدیوی جدیدی منتشر کردم در جریان بروزترین و معتبرترین اطلاعات پزشکی قرار بگیرید. از جمله غذاهای حاوی کربوهیدرات میشه به غلات، سبزیجات، حبوبات، میوه‌جات، محصولات لبنی و شیرینی‌ها اشاره کرد. کربوهیدرات ها در دستگاه گوارش به مولکول‌های قند تجزیه میشن و وقتی که مولکول‌های قند در دستگاه گوارش وارد جریان خون میشن، بدن با تولید هورمون انسولین به ورود این مولکول‌ها به سلول‌ها کمک میکنه. وقتی که سلول‌ها مولکول‌های قند رو از خون جذب میکنن، غلظت قند در خون کم میشه. در افراد مبتلا به دیابت یا تولید انسولین دچار مشکل میشه یا بدن توانایی استفاده از انسولین رو نداره و یا هر دوی اتفاقات موجب بالا رفتن قند خون فرد میشه. در افراد مبتلا به دیابت نوع 1 بدن قادر به تولید انسولین نیست و فرد برای ورود گلوکوز به سلول‌ها نیاز به تزریق انسولین داره. در افراد مبتلا به دیابت نوع 2 که غالباً به انسولین مقاوم هستند، بدن فرد غالباً در تولید انسولین به میزان کافی برای کنترل قند خون دچار مشکل. شمارش کربوهیدرات ها در شرایط مختلف روشی برای نظارت بر مقدار کربوهیدرات های موجود در رژیم غذایی روزانه افراد. یک فرد مبتلا به دیابت که از روش شمارش کربوهیدرات ها برای مدیریت رژیم غذایی خودش استفاده میکنه، باید از مقدار کربوهیدرات مجازی که در هر وعده یا میان وعده غذایی خودش میتونه مصرف کنه آگاه باشه. موادی مثل برنج، نان، پاستا و سیب زمینی از منابع کربوهیدراتی هستند. بر اساس توصیه انجمن دیابت آمریکا برای افراد دیابتی مصرف 45 تا 60 گرم کربوهیدرات در هر وعده غذایی مجاز. این توصیه میتونه بر اساس جنسیت، اهداف وزنی و مقدار هدف قند خون برای هر بیمار متفاوت باشه. 3 نوع مختلف از کربوهیدرات ها وجود دارند که شامل نشاسته، قندها و فیبرها هستند. نشاسته یه جور کربوهیدرات پیچیده هست که در سبزیجات نشاسته‌ای مثل انواع نخود، سیب زمینی و ذرت پیدا میشه. لوبیا و غلات کامل هم جزو کربوهیدرات های پیچیده هستند. فیبرها در گیاهان وجود دارند و قند خون را افزایش نمیدن و به هضم آهسته‌تر غذاها کمک میکنن. مصرف فیبر به کاهش قند خون پس از صرف غذا کمک میکنه. پیشنهاد میشه که 20 تا 35 گرم فیبر در هر روز مصرف بشه.
قندها هم از دسته کربوهیدرات ها هستن و معمولاً به سرعت توسط بدن جذب میشن. قندهای طبیعی رو میتونیم در شیر و میوه ها پیدا کنیم، ولی در میوه های کنسرو شده، محصولات پخته شده یا فرآوری شده مقدار قند یا شکر اضافه میکنن. همینطور مقدار کربوهیدرات در سبزیجات غیر نشاسته‌ای مثل کاهو، فلفل، خیار و قارچ پیدا میشه. مقدار کربوهیدرات موجود در این غذاها به دلیل وجود مقادیر زیاد آب در اونها پایین‌تر هست. برای مثال نصف فنجان خیار حدود 2 گرم کربوهیدرات داره. نوع و مقدار کربوهیدرات بر روی مقدار قند خون پس از صرف غذا تاثیر میذاره. غذاهایی که حاوی مقادیر زیادی فیبر هستند و غذاهای مخلوط غالباً آهسته‌تر هضم میشن و به جلوگیری از افزایش ناگهانی قند خون پس از صرف غذا کمک میکنن. خوردن مقادیر زیادی کربوهیدرات در یک زمان سبب افزایش ناگهانی قند خون میشه، در حالی که خوردن مقادیر کمی کربوهیدرات در هر وعده سبب افزایش ناگهانی قند خون نمیشه. اما رسیدیم به سوال اساسی این بحث که آیا خوردن برنج برای افراد دیابتی مضر هست یا خیر؟ غذاهایی با مقادیر زیاد کربوهیدرات مثل حبوبات، غلات، ماکارونی، برنج و سبزیجات نشاسته‌ای برای افراد دیابتی ممنوع نیست، ولی میشه اونها رو در حد اعتدال مصرف کرد. برنج مقدار زیادی کربوهیدرات داره، ولی میشه مقدار مناسبی از اون رو در یک وعده غذایی در نظر گرفت. 1/3 فنجان برنج حاوی 15 گرم کربوهیدراته که شامل 1/4 تا 1/3 کل کربوهیدراتیه که مصرف اون در یک وعده توصیه میشه. لازم به ذکره که مقدار توصیه شده کربوهیدرات در هر وعده غذایی 45 تا 60 گرم هست. یه وعده غذایی باید شامل پروتئین های سالم و چربی ها هم باشه که میتونن به کم کردن تاثیر برنج بر مقدار قند خون کمک کنن. سوال بعد اینه که آیا بعضی از انواع برنج از انواع دیگه سالم ترن؟ به طور کلی بعضی از انواع غلات از سایر انواع برای مدیریت دیابت مناسب تر هستن. مقیاسی به نام شاخص گلایسمیک نشون میده سرعت هضم غذاها به قند و جذب اونها به خون چقدر. هرچه شاخص گلایسمیک غذایی بالاتر باشه، مقدار قند خون با سرعت بیشتری افزایش پیدا میکنه و باید در خوردن اون غذا دقت کرد و حجم محدودی از اون رو مصرف کرد و یا همراه با غذاهایی با شاخص گلایسمیک پایین مصرف کرد. برنج سفید که در واقع یه جور برنج فرآوری شده هست، چون فیبر خودش رو از دست داده دارای شاخص گلایسمیک بالاییه، در حالی که برنج قهوه‌ای که دارای فیبر بیشتری هست دارای شاخص گلایسمیک پایینتری هست که البته بسته به نوع اون متفاوت. انواع مختلف برنج دارای شاخص‌های گلایسمیک متفاوتی هستند. برنج‌های دانه بلند و برنج باسماتی دارای شاخص گلایسمیک پایینتری نسبت به برنج‌های دانه کوتاه و سفید هستند. غلات تهیه شده از برنج یا کیک های برنج گاهی به عنوان مواد غذایی رژیمی معرفی میشن، در حالی که این مواد داره شاخصهای گلایسمیک بالایی هستند و برای وعده‌های غذایی سالم مناسب نیستند. غذاهایی که حاوی مقادیر زیادی فیبر هستند داره فواید درمانی خاصی هستند که از جمله اونها میشه به کنترل قند خون، کمک به اجابت مزاج و کاهش کلسترول اشاره کرد. غلات کامل داره فیبر بیشتری نسبت به غلات تصفیه شده و بدون پوسته هستند. بهتره در انتخاب و خرید غلات به برچسب تغذیه اونها برای بررسی میزان فیبرشون دقت بشه. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستید تا اونها هم در جریان اطلاعات قرار بگیرن. اگر احیانا هست سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.